من میرحسین موسوی به صحنه آمدم چون روندهای سیاسی، اقتصادی و فرهنگی موجود را نگران کننده یافتم. آمدم تا کرامت انسانها را پاس بدارم. آمدم تا از آزادی اندیشه و بیان پاسداری کنم. آمدم تا از حق ملت برای اطلاع از امور کشور دفاع کنم. آمدم تا وسیله‌ای باشم برای بازگرداندن اقتدار، عزت و هویت ایرانی. آمدم تا با تنش زدایی روابط بهتری میان کشورمان ایران و جهان برقرار کنم. آمدم تا همراهی باشم برای رفتن به سوی ایرانی مستقل، آزاد، آباد، پیشرفته و سربلند. آمدم تا به صورت صریح و روشن از تولید ملی پشتیبانی کنم. آمدم تا اشتغال را دغدغه هر روزه دولت قرار دهم. آمدم تا حامی مستضعفان باشم، آنانی که فشار تورم قامتشان را خم کرده و سیاست‌های نادرست اقتصادی عزتشان را نشانه رفته است. آمدم تا با تشکیل دولتی فرهنگی مدافع فرهنگی غیر دولتی و غیر دستوری باشم. امیدوارم نتیجه فعالیت‌های آتی که به مدد همه شایستگان کشور از زنان و مردان و از تمامی گرایش‌ها، اقشار، اقوام و مذاهب و ادیان حاصل خواهد شد، پاسخی مناسب به اعتماد کسانی باشد که این جانب را در خور حمایت یافتند. اطمینان دارم که ملت شریف ایران هوشمندانه تحولات کشور را دنبال می‌کنند و با شرکت مسئولانه در انتخاباتی که آینده این سرزمین را رقم خواهد زد به وظیفه انسانی، ملی و دینی خود عمل خواهند کرد.